سپردن آه آتشینم رو که بهر قتلم لشکری ستادم رو که بهر قتلم لشکری ستادم خالی از یسار و شمرو از یمینم واویلا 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 نیزه سنان از کامد ببرو نیزه سنان از کامد ببرو تیر بلحلوق و خورده در کبینم رو که تا نبینی وقت لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا عباس لبيك يا عباس لبيك يا عباس لبيك يا زينب لبيك يا زينب Apply online and get a proof of credit.
I'll wait for a few minutes. I'll hold it to me. Coming through the mark on the road, do not concentrate on the pavement. Please join the procession. बस हो गया स्टार्ट हो गया अब आगे Maintain the line. Maintain the line. Don't walk ahead. Don't walk ahead. Perfect. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. لبيك يا عباس. لبيك يا عباس. لبيك يا عباس. لبيك يا زينب. لبيك يا زينب.
किसके साथ है?
سپاه حیدر الله اکبر فاطمه تو مسجد ایران کردی تو خیلر خوزنک پر میکنه گوش فلک رو برده عقل جن انس ملک رو زهرا جای خود اشاره فزاش میسازه هزار تا باه فلک رو اصلا داره حکمت از صدش دم زنه با نوری که تو دستاش جنت شاید این بهونست که بخواد بگه صدیفه یعنی اصل حرف واسط مادر یادمون داشتی از کسی نترسیم و بلند بگیم ای که بر دشمن مرتضی علی یزید میگفت الله اکبر قسمش زینب یار سوده روز محشر Apply online and get approved for credit. چشم گردم جلوی من گرفت I'll wait for a few minutes. I'll hold this in hand.
Please come and join the march on the road. Do not concentrate on the pavement. Please join the procession. बस हो गया स्टार्ट अब आगे Maintain the line. Please maintain the line. Don't walk ahead. Don't walk ahead.